در دو جهان لطیف و خوش همچو امیر ما کجا؟ ابروی او گره نشد گرچه که دید صد خطا. چشم گشا و رو نگر، جرم بیار و خو نگر، خوی چو آب جو نگر، جمله طراوت و صفا. من ز سلام گرم او آب شدم ز شرم او، وز سخنان نرم او آب شوند سنگ ها. زهر به پیش او ببر تا کندش به از شکر، قهر به پیش او بنه تا کندش همه رضا. آب حیات او ببین هیچ مترس از اجل، درد و در رضای او هیچ ملرز از قضا. سجده کنی به پیش او عزت مسجدت دهد، ای که تو خوار گشته ای زیر قدم چو بوریا. خواندم امیر عشق را فهم بدین شود تو را، چون که تو رهن صورتی صورتت است رهنما. از تو دل ار سفر کند با تپش جگر کند، بر سر پاست منتظر تا تو بگوییش بیا. دل چو کبوتری اگر می پرد ز بام تو، هست خیال بام تو قبله جانش در هوا. بام و هوا تویی و بس، نیست روی به جز هوس. آب حیات جان تویی صورت ها همه سقا. دور مرو سفر مجو پیش تو است ماه تو، نعره مزن که زیر لب می شنود ز تو دعا. می شنود دعای تو می دهدت جواب او، کای کر من کری بهل گوش تمام برگشا. گر نه حدیث او بدی جان تو آه کی زدی؟ آه بزن که آه تو راه کند سوی خدا. چرخ زنان بدان خوشم کآب به بوستان کشم، میوه رسد ز آب جان شوره و سنگ و ریگ را. باغ چو زرد و خشک شد تا بخورد ز آب جان، شاخ شکسته را بگو آب خور و بیازما. شب برود بیا بگه تا شنوی حدیث شه، شب همه شب مثال مه تا به سحر مشین ز پا.